هفته گذشته مسابقه برای جایگزینی آقای ترودو یواش یواش شروع شد. کاندیداها اومدن بیرون. 2 تا کاندیدای خیلی مهم هستن که احتمالش خیلی زیاده که یکی از اینها جایگزین آقای ترودو بشن. با همدیگه بریم مکس ماندی 20 ژانویه 2025 رو ببینیم که کی قراره جایگزین آقای ترودو بشه. راستی قبل از اینکه بریم برنامه رو ببینیم، امروز روز تحلیف آقای ترامپ. من در برنامه پیش اشتباهی 27م گفتم، نه خیر 20م، و امروز روز دوشنبه 20 ژانویه 2025 روز تحلیف آقای ترامپ. با اونم با هم دیگه میرسیم. بریم ببینیم کی قراره جایگزین آقای ترودو بشه. در هفته گذشته چندین عضو حزب لیبرال اومدن و اعلام آمادگی کردن که برای مسابقات جایگزین کردن آقای ترودو در این مسابقه شرکت کنند. خب ما فقط به 2 نفر از اون کاندیداها تو این برنامه می‌پردازیم که احتمال خیلی زیاد یکی از اونها انتخاب خواهد شد به عنوان لیدر حزب لیبرال. نفر اول، یعنی غول مرحله آخر رو اول توضیح میدیم، بعد میریم سر نفر دوم. غول مرحله آخر حزب لیبرال آقای مارک کارنی هستش. آقای مارک کارنی رو ما در موردش در برنامه‌های گذشته چند بار در مورد ایشون صحبت کردیم و گفتیم که ایشون خفن‌ترین آدمیه که میتونی در حزب لیبرال پیدا کنی و بیای انتخابش کنی. چرا؟ برای اینکه پاشنه آشیل در حقیقت آقای ترودو وضعیت خراب اقتصادی کانادا بود که در حقیقت ایشون محبوبیتش رو به خاطر این خیلی از دست داد. البته مسائل دیگه مثل مهاجرت بود، مسائل مسکن بود، ولی مسئله اصلی که خیلی همه صداشون در اومد و موجب نامحبوبیت آقای ترودو شد وضعیت اقتصادی بود و ایشون هیچ کسی رو در تیم اقتصادیش آدم قوی نداشتش. حالا آقای مارک کارنی با رزومه خفنی که داره، یعنی در حقیقت رئیس بانک مرکزی کانادا بوده در زمانی که در سال 2008 که تمام دنیا توی رکود اقتصادی رفت، ایشون رئیس بانک مرکزی کانادا بود و کانادا رو نجات داد. ضمناً رئیس بانک مرکزی انگلیس هم بوده. تحصیلاتش اقتصاددانه، تحصیلاتش از دانشگاه هاروارد و از دانشگاه آکسفورد. یعنی هر چی خفن میخوای بذاری با هم دیگه، فکر کنم در کل کشورهای G7 آدم اقتصادی تر از ایشون وجود نداره. این غول مرحله آخری که حزب لیبرال رو کرد. مثلا من با آقای مارک کارنی اینه که درسته که ایشون هیچ وقت منتخب نبوده، MP نبوده، عضو حزب لیبرال به صورت رسمی نبوده، عضو کابینه آقای ترودو نبوده، ولی در تمام این مدت اسمش همیشه دوربر کابینه آقای ترودو بوده. به طوری که اگر خاطرتون باشه در چند ماه پیش ما چندین برنامه ساختیم و با آقای کارنی اشاره کردیم اون تو برنامه‌ها که ایشون پشت پرده ادوایزر خانم کریستیا فریلنده، زمانی که خانم کریستیا فریلند وزیر اقتصاد آقای ترودو بود. حالا تو یکی از اون مصاحبه‌ها خود خانم فریلند میگه آقای مارک کارنی پدرخوانده پسر منه. So have you spoken with him? I speak with Mark often. About that? I speak with him often. He's actually my son's godfather. این نشون دهنده اینه که اینا با همدیگه توی یه تیم هستن. در حقیقت اینا با همدیگه رابطه غیر افلاطونی دارن. اولاق. یعنی صبح به صبح خانم کریستیا فریلند اون زمان که وزیر اقتصاد بود زنگ میزد میگفت مثلا مارک کارنی ما مشکل اقتصادی اینجوری داریم، چیکار کنیم چیکار نکنیم، راهنمایی میگرفت. حتی قبل از استعفای خانم فریلند چند هفته قبلش آقای ترودو اعلام کرد که آقای مارک کارنی به عنوان ادوایزر حزب لیبرال اومده و داره از نظر مسائل اقتصادی کمک میکنه به ایشون. Carney's expected to address the Liberal caucus in Nanaimo, BC, and that's where we find our David Akin. David, what more do we know about Carney's new role? Well, Carolyn, when it comes to economic and fiscal policy, Mark Carney's resume could hardly be more stellar. Carney was the governor of the Bank of Canada for more than 5 years, and then spent more than 6 years as governor of the Bank of England. He is currently chairman of Bloomberg LLC, and is also a United Nations Special Envoy on Climate Action and Finance. He is also a member of the Liberal Party of Canada, who has agreed to become chair of a task force on economic growth. He will share the results of that work with the party's election platform committee and with Trudeau himself.
And on Tuesday morning here, he'll share his advice with Liberal MPs. I think it's going to be very helpful to have a perspective that's from outside of politics, that is someone that, is esteemed in the space of economic leadership, and I look forward to actually meeting him. Conservatives, though, were less impressed, even though Carney, as Canada's bank governor, played a key role helping the Harper government get through the 2008-2009 fiscal crisis. Mark Carbon Tax Carney loves the same policies that Justin Trudeau has imposed on Canadians. They're basically the same people. Out-of-touch elites that believe that they know better than hardworking Canadians. David, with many calling for a remake of the Liberal Party ahead of the next election, could this new appointment be a test of Carney's leadership potential? Well, never say never, Carolyn, but I don't think he's going to run for office. Mark Carney is definitely a card-carrying Liberal. He wants the Liberal government to succeed. He wants there to be another Liberal government. But he believes the best way to do that is by providing advice to Liberal leaders, not becoming the Liberal leader. He's an undisputed leader on the Bay Streets of the world, but even his own supporters acknowledge he may have some trouble connecting with the main streets of the world. And so for that reason, an advisory role, a support role, that's the role that Mark Carney believes he's best suited for. خب این داستان رو تا اینجا داشته باشین تا بریم یه سر ببینیم کاندیدای بعدی کیه، بعد دوباره برمیگردیم. کاندیدای بعدی خانم کریستیا فریلند داماد تفاساتوه. یعنی در حقیقت باز هم همون شخصی که در تیم آقای ترودو به عنوان وزیر اقتصاد بود و پشت آقای ترودو رو خالی کرد و روزهای آخر چند هفته پیش با هم دیگه دعواشون شد یه جورایی و استعفا داد از کابینه آقای ترودو بیرون اومد. Let's go back to the disagreement you're having with the Prime Minister, because let's say you win this race. Of course, there's several people in the race right now. If there was a disagreement in your cabinet, how would you handle things differently? Like if your finance minister came to you and said, Prime Minister, I think we're on the wrong track here. How would you tackle that differently than what the experience you've had was? Well, probably I wouldn't tell my finance minister I was going to fire her the day after she delivered the fall economic statement. I probably wouldn't say that 3 days before she was supposed to deliver it. Mm-hmm. Interesting note there. Step one, right? Yeah, step one, yeah, okay. ایشون معاون نخست وزیر بودن، وزیر اقتصاد بودن برای چندین سال و عرضم به حضورتون مارک کارنی هم که پدرخوانده پسرشونه. پس میبینیم که عملا اینا همه توی تیمن. یعنی آقای ترودو ادوایزرش آقای مارک کارنی بوده اون پشت توی این مدت از نظر اقتصادی و خانم کریستیا فریلند هم وزیر اقتصادش بوده. حالا همه اینا مجموعاً درسته بعضیاشون خیلی جلوی صحنه نبودن ولی پشت صحنه بودن. حالا اتفاقی که افتاده هم خانم کریستیا فریلند اومده الان داره میگه من میخوام جایگزین کنم آقای ترودو رو، هم آقای مارک کارنی اومده. یه جورایی من فکر میکنم این دوتا دست به دست هم دادن آقای ترودو رو کله کنن. این نظر شخصی خودمه. یعنی انقدر ادوایزر اشتباه و بد دادن به کابینه آقای ترودو که آقای ترودو محبوبیتش از دست بدن نظر اقتصادی، مخصوصا سر کاربن تکس. کاربن تکس براش برنامه ساختیم قبلا، میتونیم بریم ببینید. این در حقیقت مالیاتیه که روی سوختهای فسیلی دولت کانادا داره در چند مرحله میذاره که یکی از نتایجش این بود که قیمت‌های بنزین و همه کالاها بالا رفت. داستان مالیات کربن همون چیزی بود که آقای ترودو رو کله کرد و الان در حقیقت شعار اصلی حزب مخالفه که آقا ما میگه آقای پیر پالیف میگه عکس تکس، یعنی ما مالیات ها رو میخوایم قطع کنیم، مالیات کربن رو قطع کنیم. That if you hire clowns, you get a circus. But no one should be laughing because there are real consequences for yesterday's chaotic liberal clown show. و تمام دولت ترودو تحت فشار بود که مالیات کربن قطع کنه، ولی خانم فریلند خود آقای ترودو همیشه اومدن و از این مالیات کربن دفاع کردن. We know that the most effective mechanism to accomplish that green transition is a price on carbon. جالب اینه که حالا که خانم فریلند و آقای مارک کارنی اومدن و میخوان به عنوان رئیس لیدر حزب لیبرال خودشون رو معرفی کنن و در حقیقت نامینیت کنن که برن و رأی بگیرن از مردم و جایگزین کنن ایشون رو،
هر جفتشون دارن از داستان مالیات کربن تکس عقب نشینی میکنن و میگن نه ما دیگه نمیخوایم چیز کنیم مالیات کربن رو بذاریم و هر جفتشون از موضع مالیات کربن عقب نشینی میکنن. اینه که من یه جوری فکر میکنم که این مالیات کربن انقدر آبروریزی شد، بد شد برای آقای ترودو که آقای ترودو رو سرنگون کرد و این دوتا برای اینکه این مسابقه رو ببرن دارن خودشون فاصله میگیرن از مالیات کربن و میگن نه ما نمیخوایم ادامش بدیم، در صورتی که وقتی تو کابینه آقای ترودو بودن یعنی خانم کریستیا فریلند تو کابینه ترودو بود و آقای مارک کارنی پشت صحنه بود، هر جفتشون پوش میکردن و فشار می آوردن که این مالیات کربن رو در حقیقت قوانینش رو اجرا کنن. اینه که من اگه جای آقای ترودو بودم یه جورایی این توطئه تئوری به ذهنم میرسید که نکنه این دوتا کاربن تکس رو تو کاسه من گذاشتن که من کله بشم بعد بیان جای منو بگیرن. با توجه به اینکه خانم فریلند هم قهر کرد از کابینه ایشون بیرون رفت و آقای کارنی هم بارها و بارها اسمش اومد که میخواد بیاد وزیر اقتصاد بشه ولی خودش نیومد جلو. توی 2-3 هفته پیش ما تو ویدیو هم گفتیم که مارک کارنی دیگه تلفن جواب نمیده در رفته، اگه خاطرتون باشه. یعنی اینکه آقای مارک کارنی هم خودشو کشید کنار، گفت آقا بزنین سقوط کنه دولت آقای ترودو بعد من بیام جلو، قشنگ به عنوان پرایم مینیستر، به عنوان رهبر حزب لیبرال میرم جلو. هفته گذشته آقای ترودو روز چهارشنبه با تمام وزرای در حقیقت استانی، نخست وزیران استانی یا فرست مینیسترها یا پریمیرها، هر چی که می‌خوایم اسمشو بگیم، با همدیگه دور همدیگه جمع شدن در یک جلسه ای که با همدیگه متحد بشن، ببینن چه کاری در مقابل آقای ترامپ باید بکنن و چه جوری باید به جنگ آقای ترامپ با 25% تعرفه آقای ترامپ برن. همه یک پارچه از حزب‌های مختلف، NDP، لیبرال، کانزرواتیو، کبوکا، همه با همدیگه متحد شدن در مقابل آقای ترامپ و یک صدا که در حقیقت با تعرفه‌های آقای ترامپ مخالفت کنن. ولی یک نفر این وسط نیومد، یک نفری که خیلی هم تاثیر داشت و اون خانم دانیل اسمیت بود، پریمیر استان آلبرتا. خانم دانیل اسمیت در حقیقت نخست وزیر استانی استان آلبرتا به خاطر اینکه درآمد اصلیش از صادرات نفت به امریکا هستش، بدو قبل از اینکه این وزرای استانی در حقیقت با آقای ترودو جمع بشن، چند روز قبلش با آقای کوین اولیری رفتن مارالاگو دیدن آقای ترامپ. تو اون جلسه چه گذشت و آقای ترامپ چه قولی به ایشون داد، چه اتفاقی افتاد، ما هیچ کس خبر نداره. فقط میدونیم که وقتی همه اومدن متحد شدن، تمام استانهای کانادا متحد شدن که آقا در مقابل آقای ترامپ اگه تعرفه بذاره ما هم تعرفه براش میذاریم، ایشون شرکت نکرد. یکی از علتاش اینه که استان آلبرتا درآمد قسمت عمده درآمدش از صادرات نفت به امریکاست و اگر داخل این بازی تحریم بازی‌ها بشه، احتمالاً استان آلبرتا از استانهایی خواهد بود که ضربه اساسی میخوره تو این داستان و ایشون به خاطر حفظ منافع در حقیقت مردم استانش داخل این بازی شاید نشد. من البته کاملا پوزیشن ایشون رو میفهمم، ایشون به نفع مردم آلبرتا کار کرد، ولی بقیه نخست وزیرای استانی اومدن گفتن که آقا ما اول کانادا is first، یعنی اول در مورد مردم کانادا فکر میکنیم، در مورد اتحادمون فکر میکنیم و بعد میریم بحثای استانی رو انجام میدیم. Nothing's more important than the country. And when we're defending the country, we don't roll over. You're in a card game, you don't show your opposition your cards. If you have some aces, you hold on to those aces. But it's all part of negotiation tactics that President Trump wants to devastate Canada. He wants to devastate Canada through economic sanctions and tariffs. That's unacceptable. And I can tell President Trump that every American I speak to, and I speak to endless Americans, don't agree, no matter if they're Republican or Democrat. We can build a strong AMCAN fortress, as I've always been saying, be the strongest, the wealthiest, and the safest countries in the world. But we need to work together. We can't be attacking each other. طوری که آقای داگفورد پریمیر استان اونتاریو یه دونم بعد از این میتینگ یه کلاهی هم سرش کرد که کانادا is not for sale، یعنی کانادا برای فروش نیست و خیلی هم افتخار کرد به این کلاهی که گذاشته.
و اومد و گفتش که ما باید یک پارچه در مقابل امریکا وایسیم. اگر اونا تهدید میکنن ما باید تهدیدشون کنیم. آقای داکفورد تهدید کرد که برق رو قطع میکنه روی امریکا. چندین میلیون مشترک امریکایی وابسته به برق اونتاریو هستن. گفت ما برق رو قطع میکنیم و خیلی ابزار دیگه داریم برای مقابله با آقای ترامپ که فعلا رو نمیکنیم که چیه. ایشون خیلی جالب بود. یه مثالی هم زدن که آقا در زمان کووید آقای ترامپ به ما ماسک N95 نداد، N95 نداد به ما. در نتیجه ما خودمون مجبور شدیم بریم این کمپانی 3M رو برداریم بیاریم توی آنتاریو و خودمون تولید کنیم و دوباره همون شعارهای عدم وابستگی به امریکا رو داد که ما باید خودمون همه کارهایی که میتونیم بکنیم که وابسته به امریکا نباشیم، داخل تولید داخل کنیم. از مردم استان اونتاریو خواستش که وقتی که میرین برای خرید اگر میبینین توی در حقیقت طبقه فروشگاه یه جنس امریکایی هست یه جنس کانادایی هست، اگر مجبور بشین حتی چند سنت هم پول بالاتر بدین برین اونی که روش لیبلش نوشته مید این کانادا اون رو بخرید. When they attack our country, when they attack our people, when they attack the jobs of the hard-working Canadians, you can't sit back and say keep attacking. You have to hit back with every single tool we have in our toolbox. یعنی یه جوری شروع کنین تحریم کردن جنس‌های آمریکایی. خیلی جالب شده که در دنیای امروز در 2025 G7 countries افتادن به جون هم دیگه و میگن که آقا شما تحریم کنین و جنس امریکایی رو نخرین. ایشون با اینکه 20 سال خودش توی امریکا زندگی کرده قبلا چند هفته پیش توی برنامه تلویزیونی فاکس نیوز برگشت گفت که آقای ترامپ این تهدیدایی که میکنه بیشتر شبیه شوخی در حقیقت مسخره بازیه، خیلی بحث جدی نیست و یه اشاره هم کرد به جنگ 1812 کانادا و امریکا. گفتش که احتمالاً آقای ترامپ از این ناراحته که ما سال 1812 کاخ سفید رو در حقیقت آتیش زدیم. Well, you know, the president has a good sense of humor, and you know, it's a funny comment. I guess he's still upset that you know, in 1812 we burnt down your White House, and he's holding a grudge after 212 years. But I understand his, you know, he's a funny guy. اگر نمیدونیم بدونیم که در سال 1812 یک جنگی بین کانادا و امریکا در گرفت. اون زمان کانادا کشور نبود، بریتانیا بود، در حقیقت یه جوری نماینده بریتانیا بود، ولی تمام مردمانی که در این قسمت در حقیقت در این قسمت زندگی میکردن که امروز بهش میگیم کانادا، من جمله بومیانش، سفیدپوستان انگلیسی، سفیدپوستان فرانسوی و حتی مهاجرانی که از امریکا آمده بودن ستل شده بودن توی سمت قسمت کانادا، همه با هم یک پارچه به جنگ امریکایی‌ها رفتن و تونستن برن توی واشنگتن دی سی و کاخ سفید رو آتیش زدن، به صورتی که کاخ سفید 1800 درست شده. 1812 یعنی 12 سال بعد از اینکه کاخ سفید ساخته شد کانادایی‌ها این رو آتیش زدن و به خاکستر تبدیل کردن. البته میگن کامل داغون نشد و کاخ سفید جدید رو روی بنای قبلی که سوخته شده بود ساختن. حالا بعدتون اگر فرصت شد یک برنامه هم در مورد جنگ 1812 کانادا و امریکا درست میکنیم. 50 سال بعدش 1867 اگه اشتباه نکنم کانادا اعلام استقلال کرد و یک کشور مجزا شد. اما موضوع سوم این هفته در مورد ریال استیت مارکت و داستان مورگیج هست. خیلی ها میدونن که بازار کاندومینیوم و کاندو آپارتمان بسیار بازار کسادی هستش، طوری که کسایی که چند سال پیش آپارتمان خریدن، کاندو آپارتمان خریدن، این روزا که آماده پیش خرید کردن، در حقیقت این روزا که آماده تحویلش داره میشه، خیلی هاشون به قیمتی که خریدن اپریز نمیشه. یعنی بانک میاد، شما یه دونه آپارتمان رو خریدی $900,000، بانک امروز میاد میگه که آقا این قیمتش هست $800,000 و من بیشتر از تا سقف $800,000 بیشتر بهت وام نمیدم و شما مجبور میشین که فاصله بین 800 تا $900,000 رو عجیب بدی. خیلی ها وقتی به این وضعیت میرسن یا دیپازیتشون رو ول میکنن میان بیرون، با بیلدر دیل میکنن، میگن آقا من $200,000 به شما دیپازیت دادم، بردار برو، منو سو نکن دیگه، آپارتمان نمیخوام مال خودت. یا اینکه مجبور میشن میرن پول بهره‌ای، هارد مانی بهش میگیم تو کانادا، پول شخصی قرض میگیرن که اون با بهره‌های بالای 12 13 14 15%
که اون ما و تفاوت رو بتونن جبران کنن. ما یه راه حلی داریم که میتونیم تو خیلی از این مواقع این مسئله رو حل کنیم که آپارتمان شما به قیمتی که خریدین رو بانک قبول کنه اپریزرشون. یعنی بانک ها سیستم های اپریزر مختلف دارن. یه موقع هستش که قراردادتو قبول میکنن، یه موقع فقط روی کامپیوتر بهش میگن دسکتاپ اپریزر، روی کامپیوتر نگاه میکنن، مشابهش قیمت میذارن. یه موقع هستش درایو بای اپریزر میاد دور خونه میچرخه، قیمتش رو مشخص میکنه، تو نمیره. یه موقع هم فول اپریزری که میاد توی خونه. به هر صورت روش‌های مختلف اپریزر وجود داره، بسته داره که چه پروداکتی، چه بانکی، کی بری و چه جوری بری. احتمالش هست که خونه شما اپریز نشه. اینه که خیلی مهمه که بدونین کجا، کدوم بانک، چجوری باید اپلیکیشنتون گذاشته بشه که به قیمتی که خریدین اپریز بشه. اینه که اگر این مشکل رو دارین میتونید امروز با من تماس بگیرید 416 880 68 34 یا برین توی وبسایت meetmax.ca که اگر قصد خرید خونه، فروش خونه یا وام مسکن یا اجاره دارید، میتونید در زمانی که خودتون میخواین برین وبسایت meetmax.ca و میتونید 1 ساعت به صورت رایگان وقت مشاوره بکنین اونجا، در ساعتی که خودتون وقت دارین و راحت تر هستین، به صورت آنلاین یا به صورت حضوری. خیلی از دوستانی هم که این مشکل رو برمیخورن حتی دیگه اصلا انقدر دلشون زده شده که نمیخوان در حقیقت اصلا وام بگیرن و به هر جوری هم که وام بگیرین نمیخوان یونیتاشون رو نگه دارن و میخوان بفروشن، که به اونا میگیم اساینمنت. یعنی شما قرارداد خرید رو از بیلدر داری ولی هنوز وام رو نگرفتی، تو این فاصله اون قرارداد خریدت رو میخوای بفروشی به یک آدم دیگه. خیلی قبول میکنن که ضرر بدن و قیمت پایینتر از اون چیزی که خریدن رو بفروشن. اینه که توی بازار امروز خیلی از این قراردادها هم هست که میتونین به عنوان خریدار بار اولی برین و بخرین، ارزونتر بخرین و بازار خوبی داره میشه برای خریدارا به تدریج که داریم میریم جلو. اینه که بازم اگر قصد خرید اساینمنت یا فروش اساینمنت دارین، باز با ما میتونید تماس بگیرید، چون ما هم بایراشو داریم هم سلرشو داریم، میتونیم شما رو با هم دیگه مچ کنیم. قسمت آخر برنامه هم طبق معمول هر هفته در شهره که این دفعه 2 موضوع رو توش بررسی میخوایم بکنیم. یک خانم ایرانی که جدیداً اومده بود کانادا، بعد از چندین ماه در شهر ویندزور در حقیقت ستل شده بود و اونجا داشت کار میکرد، گم شده. تمام دوستان و آشنایان و همکاراش اونجا در حقیقت جمع شدن و دارن دعا میکنن که ایشون پیدا بشه. اگر که ایشون رو میشناسین، خبردار هستین، میدونین کجاست، میدونین کیه، حتما به 911 زنگ بزنین و ریپورتش کنین، گزارشش بدین که تمام شهر وینزور دنبال این خانم هستن که این خانم کجا مفقود شده. That's right, Stephanie. Shahbazian is new not only to Windsor but also Canada. She recently immigrated here from Iran. No one has seen or heard from her in nearly 10 days. We came out here to raise awareness for Shilan. Outside the Windsor Salon, where Iranian immigrant Shilan Shahbazian works and has built friendships, people coming together Monday night, 9 days after her disappearance. We are here tonight to just be a prayer for her, be home safe as soon as possible. Kim Lam, the salon's owner, says she and Shahbazian developed a close mother-daughter-like bond over the past year. Shahbazian's family is all back in Iran, which Lam says she fled amid political unrest. The 26-year-old is enrolled in programs locally, working toward her GED and learning English. She was always here and then rushing to go to school, but she had a great personality. She was very determined to finish what she was doing. Her co-workers say nothing seemed unusual before Shahbazian's disappearance, but last Tuesday morning, she didn't show up for her shift. But I just think maybe sometimes the bus not come right in time, that's why she late. But usually she late, she call me. Worry grew when Shahbazian's school called the salon an hour later saying she missed class Monday, and they couldn't reach her either. I tried to ring her phone. I send a message still go, the phone still ring, but no one pick up the phone. That make me worry. Is that not her? Windsor police are investigating, telling CTV News Tuesday those efforts took them to the Detroit River, where dive teams searched below the ice last week with no reported results. Investigators have not released further details, leaving Shahbazian's circle clinging to hope. Every morning now I try to stand in the window to look the bus stop. I just try to see her step down
down the bus like every day I see. But you know, it's really hard to be like you waiting in your home and you can see that happen. Vigil attendees are urging anyone with information to come forward. Police say Shabazian was last seen near Huron Church and Riverside Drive West around 7 p.m. on January 4th. Her friends are asking businesses and homeowners in that area to check their cameras and turn any potential evidence over to police. و مورد دوم این که باز هم طبق معمول یک دزدی در دانتان تورنتو اتفاق افتاد. یه آقای یه دونه ماشین هامر رو دزدید که پلیسا اینا سعی کردن که ایشون رو جلوش رو بگیرن و ایشون رو دستگیر کردن. معلوم شد ایشون 75 فقره دزدی قبلا داشته، محکوم بوده و طبق معمول با سیستم بیل یعنی سیستم وثیقه از زندان آزاد شده بوده و دوباره این دزدی رو کرده که ما هم دیگه فیلمش رو ببینیم. A crash involving multiple police cruisers and a Hummer that was reported stolen. The driver is in custody, who is alleged has an extensive list of prior convictions. This dramatic surveillance video shows the moments leading up to the arrest of a suspect. Officers closing in on him while the driver tries to push past Toronto police cruisers in a stolen Hummer. Despite his attempts to get away, however, the man would ultimately be boxed in, sandwiched between police SUVs in a building on George Street just north of Richmond. امیدوارم ام مکس مانده این هفته خوشتون اومده باشه. برام بنویسین که آیا دوست دارین در مورد تاریخ کانادا برنامه بسازیم، مثلا در مورد جنگ 1812 برنامه بسازیم، در مورد تری فاکس بذاریم، در مورد اینکه چرا پلیسای کانادایی ارتش سوار نظام کانادا کتاشون قرمزه که تو اون سریال‌های قدیم اگه یادتون باشه تو ایران می‌دیدیم بهش میگفتن کت قرمزا. ببینیم که چرا اونا کتاشون قرمزه. کلی از این برنامه‌ها میتونم براتون درست کنم. دوست دارین حتما تو کامنت‌ها برام بذارین و یادتون نره که سابسکرایب کنین، لایک کنین، اون زنگوله رو فشار بدین که هفته بعد مکس ماندی اولین نفری باشین که می‌بینین. خدا نگهدار.